بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، ما شما در اصل اول در درس سوم هستیم که شرک در حکم است. شرک در حکم شریک کردن مخلوق در حکم الهی در تدبیر کائنات و تشریع احکام می باشد. یعنی وقتی که شرک در حکم بحث میکنیم، اینجا در دو مسئله هست که نالی در انواعش میفهمیم که یکی شریک نبودن در حکم دو نوع است. یکی شرک در حکم تکوینی هست و یکی هم شرک در حکم تشریعی هست. شرک در حکم تکوینی چی هست؟ شرک در حکم تکوینی است که کسی در حکمی که مربوط به تدبیر کائنات هست، مثل که ما شما قبلا در تصرف خواندیم، این حال کسی شرک میکنه با الله مخلوق در تدبیر مخلوقات، در حفظ آسمان ها، در حفظ ستاره ها، در حفظ زمین، در حفظ آخرت، در تصرف در تدبیر آسمان ها و زمین، در تدبیر دنیا و آخرت، در عرش، در لوح، در قلم، در کل این چیزها. مثلا یک مخلوق را شریک میکنین، اینه چی میگن؟ اینه شرک در حکم تکوینی، یعنی در کائنات الله سبحانه و تعالی یک مخلوق را شریک میسازه که این مخلوق میتونه مثلا در این مسائل تصرف داشته باشه. الله متعال میگه ولم یکن له شریک فی الملک، در مالکیت الله که مالک متصرف الله هست، اینا را خلق کرده و اینا را حفظ کرده، آسمان ها و زمین و عرش و لوح و قلم و دنیا و آخرت، کل از اینا را الله سبحانه و تعالی خلق کرده و حفظ کرده و تدبیر و تنظیم از اینا را کلش الله سبحانه و تعالی میکنه. الله میگه ولم یکن له شریک فی الملک و خلق کل شیء، و تمامی مخلوقات خلق کرده، فقدره تقدیرا، اما از اینا را الله سبحانه و تعالی تقدیرشون هم الله سبحانه تعالی کرده است. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در مورد اعتقادات کسانی که به قطب الاقطاب باور دارن می نویسد. مثلا بعضی کسا هست میگن که ما قطب الاقطاب داریم. چی معنی؟ میگن که و من وظائفه التصرف فی الکون، نعوذ بالله. میگه قطب اقطاب که هستن، باز اینا مثلا میگه که اینا ما، بعضی اشخاص میگن اینا اوتاد هستن و بعضی اینها میگن که اینا اقطاب هستن. خب میگه این اقطاب چی کار دارن؟ میگه اینا میگه که از وظایف از اینا تصرف است در کائنات و تأثیر فی حوادثه، یعنی در حادثات، در زلزله اینا تأثیر میتونن بکنن، در باریدن باران، در باریدن برف، در زلزله و دیگه. و الحکم و فی حوادثه و الحکم الشامل تام فی جمیع المملکت الالهی، یعنی در تمام ملک الهی اینا این مخلوقات چی میکنن؟ این میگه اینا تصرف دارن. و وقایت المریدین من السؤال والحساب فی الاخره، سبحان الله، استغفر الله و اتوب الیه. میگن که اینا اوتاد که هستن یا اقطاب که هستن یا قطب اقطاب کسی است که مریدهای خدایی وقایه میکنه از سوال و از حساب کردن در آخرت. ولا یجری فی عالم المخلوقات شیء الا باذنه. میگه تو عقیده دارن که در عالم مخلوقات هیچ چیزی جریان نمی داشته باشه مگر به اجازه اینمی قطب اقطاب. حتی ولو کان جریانه فی قلوب، حتی میگه جریان چیزی در قلب ها باشه. یعنی به این اندازه اینا در بعضی مخلوقات بعضیا غلو میکنن و افراط میکنن که اینمی اموری که مربوط الله هست که الله تصرف در کائنات میکنه و تأثیر در کائنات از مخصوص الله هست، در حوادثش الله هست که اذا زلزلت الارض زلزالها، اینجا زلزله زمین حرکت میکنه الله سبحانه و تعالی میکنه. اذا الشمس كورت و اذا النجوم انكدرت، این که مثلا اینا را خلق کرده و بالاخره اینا را نابود میکنه، حادثات بالای از اینا میه. و الحکم شامل تام فی جمیع در حکم، یعنی این بسیار خطرناک است. یا مثلا بقای مخلوقات از عذاب، اینا حتی الله متعال میگه که کس حتی شفاعت بدون اجازه الله کرده نمیتونه، باز اینه که از عذاب وقایه بکنه. یعنی کلش یه چی هست؟ این در حقیقت این یا کلش در جمله چی داخل میشه؟ این در شرک در حکم تکوینی الله سبحانه و تعالی داخل میشه. بسیار خطرناک است. و نوع دوم که است شرک در حکم تشریعی هست. یکی شرک در حکم تکوینی یعنی در کائنات، یکی شرک در حکم تشریعی یعنی
مساوات و غیر الله بالله فی التشریع و الحکم، که غیر الله را با الله مساوی بسازی در چی؟ در تعیین تشریع. ما شما گفتیم تشریع چی رو میگن؟ یعنی قانون سازی. در قانون سازی که حلال است و حرام است و جایز است و ناجایز است و حق است و باطل است و خوب است و زشت است، تعیین کل ازی که است، امی احکام اگر کسی برای مخلوق نسبت میده در حالی که تشریک است، ای از حق تشریک است، حق الله سبحانه و تعالی هست. چون ما شما در کلمه لا اله الا الله میگیم که لا اله نیست هیچ معبود به حق که ذاتش عبادت شوه و احکامش اطاعت شوه. دو چیز هستن، الا الله بغیر از الله. ایناله اگر کسی در احکام، اگر در عبادت، مثلا ما شما کسی در گفتیم مخلوق شریک میکنه او شرک در عبادت است. آل شرک در حکم یا شرک در تشریع چی است؟ که مخلوق صلاحیت بده که قانون بسازه ضد شریعت الله سبحانه و تعالی. شرک در تشریع این است که کسی عقیده کند که تشریع کننده به همراه الله هست که حکمش و شریعتش قبول میگد. پس این مخلوق صلاحیت دارد که هر چیزی را که بخواهد حلال کند و هر چیزی را که بخواهد حرام کند، هر چیزی را بخواهد نسخ کند و هر چیزی را بخواهد محکم کند، هر چیزی را که بخواهد کم کند، این حال هر چیزی را بخواهد تصمیم بگیرد و غیره. شرک در تشریع است که کسی عقیده کند که تشریع کننده به همراه الله. پس این ما و شما فهمیدیم که این شرک در چی میه؟ این شرک در الله سبحانه و تعالی میگه ولا یشرک فی حکمه احدا. الله در حکمش هیچ کسی را شریک نمیکنه. الله در حکمش کسی را شریک نمیکنه. این حال اگر کسی مخلوق را صلاحیت قانون سازی میده، پس این چی است؟ این مخلوق شریک در حکم الله سبحانه و تعالی. خب نقطه دومی که در اینجا بحث میکنیم اشکال شرک در حکم تشریعی است. مثلا شرک در حکم و تشریع به اشکال ظاهر می باشه. مثلا شکل اولش است که تشریع قوانین ضد شریعت الهی. یک نفر چه وقت مثلا شرک در حکم الله میگه که قانون میسازه ضد شریعت الله، پس اینمی قانون ساز کس ای خود با الله در این صفت شریک ساخت و کسی که باز از این پیروی میکنه این شرک ایره با الله در امی صفت شریک ساخته هست. شکل دوم تطبیق قوانین در حکومت ها ضد شریعت الهی. یعنی این هم شرک در حکم است که یک نفر مثلا قانونی را میاره که ضد شریعت الله هست، ایره بالای مردم تطبیق میکنه. شکل سوم اطاعت از قوانین ضد شریعت الهی. یک کسی از قوانینی که ضد شریعت الهی است میره از او اطاعت میکنه و او را مثلا وعده میده برای زمون مردمایی که ضد شریعت الله قانون دارن که ما قانون شما را قبول دارم، قانون شما را احترام میکنم و قانون شما را مثلا رد نمیکنم. و شکل چهارم تحاکم به محاکم ضد شرعی است که مثلا بسیاری کسا به محکمه هایی که ضد شریعت الله فیصله میکنن، یعنی محکمه هایی است که مطابق قانون که انسان ها ساخته فیصله میکنن، این شخص در این محکمه میره و بعد از او صلاحیت میده که در موردش فیصله بکنه مطابق از این قانون. خب شکل اول تشریع قوانین ضد شریعت الهی در مورد قوانین مخالف شریعت الهی و قانون سازان آن و تطبیق کنندگان آن احکام ذیل بیان شده. این احکامش مثلا اگر کسی قانون ضد شریعت میسازن درباره از چی حکم است؟ حکم اولی است که قوانین ضد شریعت قوانین جاهلیت است. الله متعال اینا قانون جاهلیت گفته هست. الله متعال میگه افحکم الجاهلیت یبغون، آیا اینا قانون جاهلیت میخواین؟ احکام جاهلیت، حکم جاهلیت میخواین؟ و من احسن من الله حکما لقوم یوقنون. از الله که کی قانون خوبتر، کی حکم بهتری برای قضایی که یقین دارن میسازه است. خب حسن بصری رحمه الله میگه که من حکم بغیر حکم الله، اگر کسی حکم بکنه بغیر از حکم الله فحکم الجاهلیت هو، ای حکمش حکم چی است؟ یعنی اگر کسی قانون بسازه بغیر از شریعت الله یا حکم بکنه یا قانون بسازه بغیر از شریعت الله، این قانون ازی و حکم ازی جاهلیت است. ابن زمنین در مورد حکم جاهلیت میگه و هو ما خالف کتاب الله و حکمه. حکم جاهلیت کدام حکم میگیم؟ اما قانونی که مخالف کتاب الله و حکم الله باشن. و شیخ دمیجی میگه که فجعل الحکم حکمین، میگه در اینجا
میگه اگه شما دیده باشید در این آیت قرآن دو حکم ساخت که یکی حکم الهی هست و یکی حکم جاهلیت است. پس میگه دو حکم است لا ثالث لهما، سه دیگه سومی نیست. حکم اسلامی یا حکم اسلامی هست که این حکم شریعت است مطابق قرآن و سنت و هو الحکم بکتاب الله و سنت رسوله صلی الله علیه و سلم. یک حکم اینمی هست که حکم اسلامی هست که حکم به کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم میشه. و دومی چی است؟ حکم جاهلی است و هو ما خالف ذلك، هر چیزی که مخالف قرآن و سنت این حکم جاهلیت هست. خب عبدالرحمن سعدی هم میگه در تفسیر خود میگه فلا ثم الا حکم الله و رسوله او حکم الجاهلیه. میگه در اینجا دیگه حکم سومی قرار نداره، یا حکم الله و رسولش است که حکم اسلامی هست یا در مقابلش حکم جاهلیت است. هر قانونی که ضد شریعت الله هست این حکم جاهلیت است. اگر قانون فرعون و هامان و شداد و نمرود و مثلا دارالندوه و اینا در قدیم بوده هست و یا قانون امروز سکولاریسم یا سوسیالیسم یا کمونیسم یا دموکراسی و یا جمهوریت اینا که در عصر حاضر است. دوم حکم که هست میگه قانونسازان که ضد شریعت قانونسازان ضد شریعت طاغوتا هستند. یعنی هر کسی قانون ضد شریعت الله میسازه در اصطلاح شریعت بر از او طاغوت گفته شده هست. از این خاطر برای مؤمنین گفته شده است که مؤمن فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، مؤمن حقیقی او است که به طاغوت کافر شود و به الله ایمان بیاورد. تا وقتی که انسان به طاغوت کافر نشه، نگوید که لا اله، نیست هیچ معبود مستحق عبادت و نیست هیچ قانونگذار مستحق ای قانون بسازه الا الله، بغیر از الله که معبود به حق است و حاکم به حق است که احکام به حق بیان میکنن. پس از این خاطر الله متعال اینا را طاغوت گفته، کسایی که قانون ضد شریعت ساخته است، و گفته که مسلمان وقتی مؤمن گفته میشه که اول به طاغوت شوه کافر شوه. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله، به کافر طاغوت شوه و الله ایمان بیاره، باز اینی کس است که فقط استمسک بالعروة الوثقی، عروة الوثقی یعنی قرآن عظیم شان هست، به این خوب تمسک ورزیده هست. صاحب تفسیر فی ظلال القرآن در تفسیر از این آیت میگه در مورد طاغوت میگه چی است؟ میگه و هو کل شرع لم یأذن به الله، هر قانونی که الله به او اجازه نداده هست این قانون طاغوتی هست. و کل حکم لیس له من شریعت الله سند، و هر قانون و حکم که در او از شریعت سند وجود نداره، از قرآن و سنت، این حکم چی است؟ حکم طاغوت است. یعنی هر قانونی که ضد شریعت الله باشه. قانون طاغوت علامه ابن قیم جوزی در تعریف طاغوت میگه که معنی طاغوت چی است؟ میگه ما تجاوز به العبد حده معبود او متبوع او مطاع. در مخلوقات سه قسم طاغوت هستند. یک مخلوقی که این طاغوت معبود میگن، یکی هست کسی که مردم برای عبادت خود دعوت میکنه یا دعوت نمیکنه، خاموش از دیگرها برای از عبادت میکنن، در پاش سجده میکنن، در رکوع میکنن و این خاموش است. این طاغوت معبود میگن. قسم دوم طاغوت مطبوع هست. طاغوت مطبوع که است؟ یک عالم هست، یک دانشمند هست، یک پیر است، یک بزرگ است، یک متخصص شریعت است، متخصص اسلام است، یک مفتی هست که ضد شریعت الله فتوا میده، ضد قرآن و سنت فتوا میده. قرآن و سنت یک چیز میگه و این ضد از این طاغوت مطبوع میگه، باز مردم از فتوای از این مطابقت میکنن. این طاغوت مطبوع میگه. مطاع چی را میگه؟ هر مثلا پادشاه یا رئیس جمهور یا خان یا سردار یا بزرگ قوم است یا بزرگ حزب است یا بزرگ مملکت هست یا سیاستمدار است که این قانون میسازه، یا قوای مقننه هست یا اعضای قوای مقننه هستند که اینا قانون میسازن ضد شریعت الله. پس سه قسم طاغوت است: طاغوت معبود که ادعای الوهیت میکنه، و طاغوت مطبوع که فتوای ضد شریعت الله میده، و قانون طاغوت مطاع که این دعوای ربوبیت میکنه و قوانین ضد شریعت میسازه. این سه قسم طاغوت است. پس فمن یکفر بالطاغوت، پس هر کسی که کافر شد به طاغوت، یعنی انسان با کدام طاغوت کافر شود؟ هم به طاغوت مطبوع، هم به طاغوت معبود و هم به طاغوت مطاع.
و یؤمن بالله، بعد از به الله ایمان بیاورد. حکم سوم اطاعت از فتواهای ضد شریعت ارباب قرار دادن آنان است. اگر کسی از فتواهای مفتی ها و علمای استفاده میکنه که اونا ضد شریعت الله است و به او قناعت میکنه، در حقیقت اونا را صفت ربوبیت داده است. دلیلش همی است که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا. اینجا الله متعال میگه که اینمی اهل کتاب که بودن، یهودی ها چی کردن؟ احبار علمای خودن و نصرانی ها رهبان خودن، امو پیرهای خودن چی دادن؟ صفت ربوبیت دادن. اینا ربهای خود ساختن بغیر از الله سبحانه و تعالی. و احبار جمع حبر است و منظورش علمای یهود است که صلاحیت تشریع به دست خود گرفته مطابق خواهشات نفسانی خود چیزی را که الله حلال نموده حرام و آنچه را که الله حرام نموده حلال میکردن. یهودان که این علمای درباری شکم پرست را پیروی نمودند، در حقیقت آنان را ارباب خود قرار دادند، زیرا حق تشریع و تعیین نمودن احکام مخصوص رب العالمین است. برای مخلوق حق تشریع دادن او را صفت ربوبیت دادن است. رهبان کی هستند؟ میگه رهبان جمع راهب است و رهبان همان رهبران گوشه‌نشین و پیران نصرانی ها بودند که صلاحیت تشریع را به دست خود گرفتن مطابق خواهشات نفسانی خود چیزی را که الله حلال نموده بود حرام و آنچه را که الله حرام نموده بود حلال می نمودند. این مربوط نصرانی ها بود. نصرانی هایی که از این راهبان شکم پرست پیروی نمودند، آنان را صفت ربوبیت دادند. امام ترمذی روایت می کند از عدی ابن حاتم رضی الله عنه عدی ابن حاتم رضی الله عنه چی میگفت؟ میگفت که قال اتیت، میگه ما آمدم پیش کی؟ اتیت النبی صلی الله علیه و سلم، میگه ما پیش نبی کریم صلی الله علیه و سلم آمدم و فی عنق صلیب من ذهب، در گردن ما یک صلیب از طلا بود. فقال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما گفت که یا عدی، ای عدی اطرح عنک هذا الوثن، این صلیب چطور در گردن تبیزان کردی؟ خب بت است او سپر تو ایره. و سمعته یقرأها فی سوره براءه، میگه ما شنیدیم که رسول الله صلی الله علیه و سوره براءه میخواد اتخذوا احبارهم و رهبانهم ارباب من دون الله. اینا احبار علما و رهبران و پیرای خود ارباب خود قرار دادن بغیر از الله. قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و گفت اما انهم لم یکونوا یعبدونهم، اینا ای احبار و رهبان خود عبادت نمیکردن، ولکن کانوا اذا احلوا لهم شیئا استحلوهم، لکن اینا بعد از اینا صفت تشریع دادن، وقتی که اینا چیز رو برشان حلال میکردن اینا هم میگفتن حلال است، احبار ما حلال کردن، رهبان ما حلال کردن. و اذا حرموا علیهم شیئا حرموه، و اگر اینا برشان کدام چیز رو حرام میکرد باز اینا حرام میکردن. مثل که حالا مثلا برای بسیاری کسا وقتی که بگویی که این چیز حرامه، این گوسفند برای ما بزرگ ما گفته که گوشت گوسفند نخو، نفس تا بشکنن، حرام است، سر ما نمیخوریم. ایران ازدواج حتی بر ما در طریقه ما مثلا گفته است که ازدواج نکنیم. ازدواجی که رسول الله هم گفته که النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح از سنت من است، کسی که از رو بگردانه از امت من است، از جمله من است. این شخصی بگه نه، بر ما بزرگ ما گفته که ازدواج نکنین، ما کمر بسته هستیم. این حال ای چی هستن؟ در حقیقت صفت ربوبیت الله را برای مخلوق دادن هست. و اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. از این تفسیر ات میگه معلوم میشه که وقتی کسی از عالم پیروی نماید که حکم الله را تغییر میدهد، این شخص را رب خود قرار داده است. عبدالله ابن عباس چی میگفت؟ میگفت لم یأمروهم ان یسجدوا لهم، میگه این احبار رهبانشان نمیگفتن که برشان سجده بکنن، ولکن امروهم بمعصیت الله، میگه اینا را امر میکردن در معصیت الله، فاطاعوهم، اینا از اونا اطاعت میکردن در نافرمانی الله، فسماهم الله بذلك اربابا، اینا میگه الله گفت که شما اینا را صفت ربوبیت دادین. از حذیفه رضی الله عنه یک کسی پرسان کرد که آیا اونا علمایشان را عبادت میکردن؟ فرمود لا، نه خیر، کانوا اذا احلوا لهم شیئا استحلوه و اذا حرموا علیهم شیئا حرموه. اونا پیروی از احبار رهبان خود در چی میکردن؟ که وقتی اونا برشان چیزی که حرام است برشان میگفتن که حلال است، یا اطاعت میکردن. در خاتمه همه آیت شریف الله سبحانه و تعالی میفرماید که و ما امروا الا لیعبدوا الها واحدا
و اینا امر کرده نشدن مگر اینکه عبادت بکنن اله واحد، یعنی معبود یگانه را، لا اله الا هو سبحانه اما یشرکون. لا اله نیست معبودی به حقی که ذاتش عبادت شوه و شریعتش اطاعت شوه الا هو، مگر او، سبحانه پاکیست او را، اما یشرکون از آنچه که اینا شریک میکنن، یعنی اینا امی احبار و رهبان خدا با الله شریک ساختن. حکم چهارم درباره از اینا این هست که پیروی از قانون سازا ضد شریعت شریک قرار دادن آن با الله سبحانه و تعالی هست. یعنی کسایی که از قانون سازایی که ضد شریعت الله قانون می سازن از اینا اطاعت میکنن و پیروی میکنن، اونا را با الله سبحانه و تعالی شریک می سازن. اینا را با الله شریک می سازن. کسایی هستن قانون می سازن، قانون سوسیالیستی یا قانون دموکراسی یا قانون جمهوریت یا قانون سوسیالیسم یا هر قانونی که ضد شریعت الله است، این قانون می سازن و این قانون سازا در حقیقت وقتی کسایی که از اینا اطاعت میکنن امی قانون سازا را با الله شریک می سازن. دلیل چی هست؟ ببین آیات قرآن میگه، الله سبحانه و تعالی می فرماید ام لهم شرکا، آیا بر از اینا شریکای هست، شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله، یعنی اونا شرکا به امرای الله شریکای ساختن، یعنی برای از اینا شریکای هست که اینا با امرای الله اونا را شریک ساختن و این شریکایی که اینا با الله ساختن چی کار میکردن؟ شرعوا لهم من الدین، که برای از اینا قوانین ساختن، شریعت ساختن، دین ساختن که ما لم یأذن به الله، که با او قانون و با او دینی که اونا برشان ساخته و او الله امر نکرده. انال ولولا کلمة الفصل لقضی بینهم و ان الظالمین لهم عذاب علیم. انال اینجا شما میبینین در خوب در آیت شریف دقیق شوین، در اینجا الله سبحانه و تعالی کسایی که قانون ضد شریعت الله میسازن و کسایی که از اونا باز اطاعت میکنن، در حقیقت امی اطاعت کننده ها اونا را شریک های بر الله ساختن. خب شرکا در لغت جمع شریک است و در اصطلاح مخلوقات ان که خود را صلاحیت میدهند که قانون بسازند که مطابق امر الله نباشه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما چی میگه؟ میگه شرع لهم غیر دین الاسلام، همین شریکایشان که اینا شریک ساختن به الله را، اونا برای از اینا چی کردن؟ برای از اینا یک غیر از دین اسلام برای از اینا قوانین ساختن، یعنی شرع لهم قوانین ساختن برشان غیر دین الاسلام، بغیر از دین اسلام، مخالف دین اسلام برای از اینا قوانین ساختن. و امام طبری میگه که رحمه الله میگه که ابتدعوا لهم من الدین ما لم یبح الله لهم ابتداءهم، اینا چیزهای بدعتهای را آوردن ایجاد کردن که الله سبحانه و تعالی او را اباحت نداد. پس اطاعت از یک شخص یا از یک مخلوق ضد شریعت الله، خواه قانون باشه خواه امور بدعتی باشه، در حقیقت او را با الله شریک ساختن هست. چقدر خطرناک است که کسایی که مثلا از امور رهبرای خود یا از رهبرای سیاسی یا رهبرای دینی که ضد شریعت الله قانون میسازن از اونا اطاعت میکنن. صاحب تفسیر القرآن للقرآن میگه انهم على شریعت شرعها لهم رؤساؤهم و سادتهم، میگه اینا بر شریعت هستن یا قانونی هستن که این قانونها را شرعها لهم رؤساهم، این قوانین از اینا را بر از اینا رؤسایشان مشروعیت دادن، الله برشان نداده، و سادتهم و بزرگهایشان، و هی شریعت باطله، و این امیر قوانین باطل است، قوانینی که غیر الله ساختن اینا باطل است. من مبتدعات اهواهم، که ایره از بدعتها خواسته های نفسانی خود این قوانین ساختن، یا ندیح دلالاتهم، یا به خاطر امو نتایج گمراهی هایشان، اینا اونمو خواسته های نفسانی و دلالات های خود قانون جور کردن و بالای مردم تطبیق میکنن. لم یأذن به الله، الله به او اجازه نداده، ولم یرسل بها رسولا من عنده، و با این چیزایی که اینا ساخته اند الله هیچ پیغمبر را نفرستاده است. بس اینا ضد دین الله و ضد رسالت پیغمبرا
قوانین ساخته اند. و شیخ سعدی در تفسیر سعدی میگه که شرع له من الدین ما لم یأذن به الله چی معنی؟ میگه من الشرک و البدع، یعنی قوانین شرکی و بدعتی برشان ساختن که دو چی هست؟ تحریم ما احل الله و تحلیل ما حرم الله. میگه می قوانین از اینا رو سعی کنیم در مجموع قوانین مشرکین چی هست؟ حلال کردن آنچه که الله او را حرام کرده و حرام کردن آنچه که الله او را حلال کرده. نه شما که در کشورهای بیدینی وقتی برین مثلا هر چیزی که الله حرام کرده، الله شراب حرام کرده، طواغیت او را اجازه دادن و او را مباح قرار دادن. الله زنا را حرام کردن، اینا زنا را میگن که پروانه داره اگر کس به سن بلوغ رسیده باشه و در سن بلوغ باشه و ای مثلا در سن بلوغ رسیده باشه و تجاوز نشده باشه. پیش از اون تنها اگر یک کسی به زور امر یک کسی زنا بکنه این جرم است. اما اگر خودشان به اتفاق مثلا دختر و پسر یا زن و مرد با هم موافقت بکنن، این واس پیش از اینا جرم نیست. یعنی هر چیزی که حرام است، شراب حرام است اینا حلال ساختن، زنا حرام است اینا حلال ساختن، همجنسگرایی حرام است اینا حلال ساختن، مثلا موسیقی حرام است اینا حلال ساختن، حکم به غیر ما انزل الله حرام است اینا حلال ساختن. و برعکس از آن چیزی که در شریعت حلال است اونا او رو باز حرام ساختن. مثلا اگر دو زن دو همسر یا 4 همسر جایز است اینا میگن این ناروا هست، این حق نیست. یا مثلا طلاق اگر یک نفر اتفاق نداشت با همسر خود طلاق میکرد این هم میگن این ممنوع هست، این درست نیست. اگر مثلا نماز هست او را هم ممنوع میکرده. شراب که الله، جهاد که الله امر کرده که باید جهاد بکنین این رو بیخی حرام است. نظام اسلامی، دولت اسلامی، خلافت اسلامی که حکم الله هست کل از یارا میگه نه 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 کلش باشه. پس اینی هست شریکای از اینا و نحن ذالک مما اقتضته اهواهم و دیگه چیزهایی که اما خواسته های نفسانی از اینا میخوایم. حکم چهارم، اینا مبتلایان به شرک اکبر هستن. اینا کسایی که این کار میکنن قانون سازان ضد شریعت کسانی اند که خود را در تعیین نمودن احکام با الله شریک میسازن، در حالی که الله میفرماید که ولا یشرک فی حکمه احد. این است که ولا یشرک فی حکمه دلیل است بر شرک در حکم. شرک در حکم، یکی شرک در عبادت است و یکی شرک در حکم است. اینا بسیاری ایره باز قبول نمیکنن یا آیت قرآن قبول نمیکنن. الله متعال میگه ولا یشرک فی حکمه احد. امی قسم الله در عبادت خود کس را اجازه نمیده که شریک باشه، ای در حکمش هم. بس الله متعال برای کسایی که قانون ضد شریعت الله میسازه یا از او قانون اطاعت میکنه می قانون میسازه، این در حقیقت در اینجا شرک بیان کرده هست. امام طبری میگه که ولا یجعل الله فی قضائه و حکمه فی خلقه احدا سواه. یعنی الله در قضاوتش، فیصله کردنش، در نظام قضایی الله کس شریک نمیشه. الله احکام قضایی را بیان کرده و حکمه فی خلقه، در بین مخلوقاتش حکم که میکنه که چی حلال است، چی جایز است، چی ناجایز است، چی خوب است، چی زشت است، که الله حکم میکنه. میگه الله متعال بر از اینا شریک قرار نداده، بل هو المنفرد بالحکم والقضاء فیهم. بس که الله سبحانه و تعالی هم بر حکم کردن، هم بر تعیین کردن احکام و هم بر قضاوت و فیصله کردن در نظام قضایی اسلام و در تدبیرش و تصریفش در کلش الله منفرد است. فی ما شاء و حب، هر قسمی که احکام بیان کرده، خواسته و دوست داشته الله بیان کرده و الله در اینجا هم منفرد هست. این حال کسی که به یگانگی الله در تعیین شریعت و در تعیین احکام و قوانین به این عقیده نداشته باشه، مخلوق را در شریک میسازه، پس این هم مشرک هست. لکن شرک ازی شرک در عبادات نیست. چرا ما شما گفتیم یکی شرک در ذات است، یکی در صفات است، یکی در افعال است، یکی در عبادات است و یکی شرک در احکام است. پس اینجا اینا شرک در احکام الله سبحانه و تعالی دارند. امام ابو اسحاق زجاج رحمه الله میگه انه لا یجوز ان یحکم حاکم الا بما حکم الله. میگه جایز نیست که حکم بکنه هیچ حاکمی مگر با آن چیزی که الله حکم کرده هست. یعنی کس حق نداره قانون بسازه و یا قانون را تنفیذ بکنه و یا مطابق قانون قضاوت بکنه مگر آنچه که الله حکم کرده. پس حکم هم از الله هست، فیصله کردن هم حق الله هست و
قضاوت کردن هم حق الله هست، این کلش مربوط الله هست. آلی این مخلوقی که میاد در زمین حکم الله را تطبیق میکنه حق نداره که بغیر از حکم الله، بغیر از شریعت الله قوانین دیگر را بیاره یا تطبیق بکنه یا تنفیذ بکنه یا قضاوت بکنه. خب انه لا يجوز ان يحكم حاكم الا بما حكم الله او بما يدل عليه حكم الله، یا ای که مثلا این انسان باید مطابق حکم الله حکم بکنه یا آنچه که حکم الله به اون دلالت میکنه. مثل علما استنباط میکنن. چه قسم استنباط میکنن؟ مثلا شراب حرام است، بله شراب حرام است. آل ساختن فابریکه شراب چطور است؟ از این خاطر علما میگن که الله سبحانه وتعالی گفت که انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان، این رجس است و از عمل شیطان هست. بناهن وقتی که رجس است، پلیتی هست و از عمل شیطان هست، این شما قبول کردین، اینال هر چیزی که سبب خوردن شراب میشه بناهن اگر کسی را مثل باز رسول الله صلی الله علیه و سلم این تفسیر کرده و علما هم باز این بیان میکنن که اگر کسی شراب انگور خود بر فابریکه شراب فروشی میفروشه این هم در حرام داخل است. اگر کسی مثلا شراب حمل میکنه می جوالیاش هم حرام است. اگر کسی در شرکت برزی میسازه این هم حرام است. کسی که در شرکت کار میکنه هم در حرام مبتلا هست و کسی که می نوشه این هم در حرام است. کسی که توزیع میکنه یعنی کل ازی داخل ازی میشه. ولیس لاحد ان یحکم من ذات نفسه، میگه برای هیچ کس شایسته نیست که این از دل خود چی کنه؟ حکم بکنه یا قضاوت بکنه یا تنفیذ بکنه یا قانون را بیار بسازه. فیکون شریکا لله فی حکمه، در این صورت بازی خود شریک ساخته با الله در چی؟ در حکمش. وقتی که الله قانون را بیان کرده هست، مخلوق ما ضد شریعت الله قانون میسازه، بنابراین این خود شریک ساخته با الله. اگر الله سبحانه و تعالی فیصله کرده که قضاوت این قسم شوه، مثلا قاتل اینی جزایش است، یا کسی می قانون دیگه میسازه یا از قانون دیگه تطبیق میکنه، این در حقیقت خود با الله در حکمش شریک کرده. و باز کسایی که از اینا اطاعت و پیروی میکنه، اینا امی شخص شریک با الله ساخته اند. امام ابن کثیر میگه ينكر الله تعالی على من خرج عن حکم الله المحکم المشتمل على كل خیر، میگه الله میگه انکار میکنه بالای هر کسی که ای از حکم الله خارج میشه، او تو حکم الله که او محکم است، مشتمل به تمام خیرخواه است. یعنی حکم الله سبحانه و تعالی حکم جامع و شامل به تمام خیر است. الناهی عن کل شر، یعنی حکم الله نهی کننده از تمام شر است. و عدل الی ما سواه من الاراء، یعنی هر کسی که یعنی ینکر الله تعالی علی من خرج عن حکم الله و عدل الی سواه من الاراء والاهواء، اگر کسی از حکم الله بیرون میشه و میایه به حکم ماسوا من الاراء والاهواء، دیگه قوانین و احکامی که اینا از نظریات مردم گرفته شده و از خواسته های نفسی گرفته شده مردم گرفته شده و از اصطلاحاتی که مردم دارن که قوانین ساختن، اینا میگه التي وضعها الرجال بلا مستند من شریعت الله، این قوانینی که بر اساس نظریات، بر اساس خواهشات، بر اساس اصطلاحات سیاسی خودشان که میگه مخلوقات ساختن بدون مستند شرعی، یعنی بدون از اینکه به این قوانینشان سندی از شریعت داشته باشن. بالای از این میگه الله سبحانه و تعالی انکار کرده و ازش گفته و من فعل ذلك منهم، اگر کسی این کار میکنه فهو کافر یجب قتاله، این کافر است و چی است؟ کافر است، واجب است قتالش. یعنی اگر یک نفر حاکم است، رئیس و رهبر هست، ایناله اگر ای از حکم الله خارج میشه، قانون دیگه که مردم او را ساخته او را می سر مردم تطبیق میکنه، میگه امی تطبیق کننده قانون کس، این امی پادشاه و رئیس جمهور و خان و سردار کس، میگه ای کافر است. علامه ابن کثیر دمشقی میگه فهو کافر، ای خودش کافر میشه به خاطر که به عوض حکم الله و شریعت الله قانون غیر الله را تطبیق کرد، خودش کافر شد. یجب قتاله، بالای مسلمان ها اطاعتش خود نیست بلکه واجب هست که با همراه ازی بجنگن تا که دور کنن از نظام حکم، حتی یرجع الی حکم الله و رسوله، تا این رجوع بکنه به حکم الله و رسول. اگر این ادعا میکنه که من مسلمان هستم، مثلا یک جای یک کلان است، یک رهبر است که این رهبر سیاسی هست
و این میگه من مسلمان هستم. این حالا اگر اینمی رهبر سیاسی ما ببین که کثیر میگه که اگر کسی مثلا خارج میشه از حکم الله را وسو میکنه و می بعد دیگه قوانین را جور میکنه که از آرا و خواسته ها و اصطلاحات دیگرا که انسان ها را ساختن بدون مستند به شریعت الله، قوانین ساختن که او ضد شریعت است، مخالف شریعت است، سند به شریعت نداره. این حال میگه اگر کسی امی کارا میکنه از اینا، امی خود امی شخص که ادعا میکنه که من رهبر مسلمان هستم، امام ابن کثیر میگه او کافر هست. یجب قتال و قتالش واجب است حتی یرجع الى حکم الله، تا ای که ای به حکم الله و رسولش به صلی الله علیه و سلم. حکم پنجم چی هست؟ در حکم پنجم الله خب مطابقت از قوانین ساخت بشر کفر بواح است. این حال بسیاری وقتی که در حدیث شریف ما میخوانیم که مثلا حاکما چه وقت صلاحیت ندارن که مثلا از دست میتن که اطاعتشان از داده میشه، وقتی که اینا مبتلا به کفر بواح شوند. شیخ شنقیطی رحمه الله میگه که و من هدی القرآن للتی هی اقوم بیانه انه كل من اتبع تشریعا غیر تشریع الذي جاء به سید ولد آدم محمد بن عبد الله صلوات الله و سلامه علیه فاتباعه لذلك التشریع المخالف کفر بواح مخرج عن الملت الاسلامیه. این حال میگه اگر شما کدام حاکمی دیدین، میگه از هدایت قرآن این هست که این هدایت قرآن که بسیار اقوام و محکم است بیانش، میگه میگه هدایت قرآن چی است؟ کل من اتبع تشریعا، میگه اگر هر شخصی به هر نامی که نام خدا مانده باشه، اگر این مطابقت از یک قانون میکنه غیر تشریع الذی، بغیر از شریعتی که او را سید ولد آدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده هست، بغیر از شریعت رسول الله صلی الله علیه و سلم هر کسی که قانون دیگه میره، فاتباعه لذلك التشریع، مطابقت کردن امی شخص، امی رهبریت سیاسی از همین قوانینی که مخالف شریعت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، میگه این کفر بواح هست، این کفر آشکارا هست، دیگه هیچ شک نیست. چی قانون سکولر آورده باشه، چی قانون دموکراسی را آورده باشه، چی قانون سوسیالیستی باشه، چی قانون کمونیستی باشه، چی قانون فرانسه را آورده باشه، چی قانون امریکا را آورده باشه، چی قانون مثلا مردم سالاری را آورده باشه که مردم با مزاج خود ضد شریعت قانون ساخته باشن، چی قوانین اقوام و قبایل آورده باشه، هر قانونی که اینا آورده هست که مخالف شریعت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و ای را آورده و تطبیق میکنن، میگه اینمی حاکم چی هستن؟ این میگه کافر هست و این کفر بواح هست. کفر بواح هست مخرج عن الملت الاسلامیه، این انسان امی حاکمه از شریعت اسلامی بیرون میکنن. این حال کسی که باز از این کافره که کفرش بواح هست از این اطاعت میکنه، این خود طاغوت شد، کفرش کفر بواح شد و به طاغوت مبدل شد. این حال کسی که از این اطاعت میکنه پیروی از طاغوت میکنه، و کسی که در لشکر از این عسکری میکنه، صاحب منصب است یا در اردویش است یا در پلیسش است یا در فوجش است یا در هر چیز است، این کلشان پیروای چی میشن؟ پیرو طاغوت میشن. بعد از سقوط خلافت اسلامی در بغداد و حاکم شدن نواسی چنگیزخان به نام هولاکو، قانون جاهلی را به نام الیاسق یا الیساق تطبیق می نمودن. یعنی شما سعی کنید دوستای عزیز، مثلا بعضی مسائل هست که فقها را زیاد تشریح نکردن، کم تشریح کردن. چرا؟ به خاطر ازی که مثلا اگر ما و شما ببینیم در زمان خلافت خلفای راشدین، بعد از خلافت اموی ها، خلافت عباسی ها تا ختم خلافت عباسی ها، امی خلافت اسلامی بود و نظام شریعت اسلامی بود و این مثل چتری بالی سر مسلمان ها در تمام جای حکم شریعت الله، در محاکم شریعت الله بود و در قوای مقننه و قوای اجرایه و قضایه کلش اینجا حاکم چی بود؟ شریعت الله بود. از این خاطر علما در این راستا دیگه زیاد بحث نکردن، بحثایشان چون در زیر نظام خلافت اسلامی زندگی میکردن، بحثایشان زیادتر علما رو ببینید مسائل فقهی دیگه زیاد بحث کردن. در زمان ابن تیمیه و زمان ابن کثیر و زمان ابن قیم دمشقی، اینی علمایی که در این وقت دیگه علمایی که بودن در این وقت
که آخری عصر خلافت خلفای عباسی بود. خلافت عباسی ها توسط هولاکو خان که نواسی چنگیز خان بود این سقوط داده شد. وقتی که این سقوط داده شد ایواز از آوردن نظام دیگه جا به جا ساختن که این چتر شریعت الهی را از قوای مقننه و قضاییه و اجرایه دور کردن، به عوض از جاگزین قوای مقننه و قوای قضاییه و اجرایه که در عرصه از اینا که شریعت الله تطبیق میشد، جاگزین شریعت آوردن کتاب دیگی را آوردن که الیاسق یا الیساق نام داشت. این الیاسق یا الیساق کی نوشته کرده بود؟ این اصلا از ساخته چنگیز خان بود. تألیف کی است؟ تألیف چنگیز خان است. آل نواسی چنگیز خان آمد نظام خلافت اسلامی، نظام اسلامی را از بین برد و آورد قانون چنگیزی را اینجا تطبیق کرد. کدام کتاب تطبیق میکنه؟ الیاسق و الیساق تطبیق میکنه. در اینجا علما شما باز در این راستا که حکم بما انزل الله را اوسو کردن، ایوازش آل آمد در حکومت چی تطبیق میشه؟ به غیر ما انزل الله تطبیق میشه. بسیاری کسا این نقطه را نمیفهمن و تفسیر ابن کثیر و دیگه کتاب ها را نخواندن. از این خاطر اونا پیش از اون میگن که مثلا فتاوای دیگر علمایی که در زمان اموی ها و عباسی ها زندگی میکردن اونجا خلافت اسلامی قائم بود، فکر میکنن اونجا خب او را باز با امرای ای اثر قیاس میکنن. نه خیر، او وقت خلیفه مسلمان ها شریعت الله را تطبیق میکرد. اگر در یگان مثلا خودش کدام گناه میکرد یا اشتباه میکرد یا مثلا یگان حکم تطبیق نمیکرد، او به فردش تعلق میگرفت. نظام شریعت تغییر نمیدادن، حکم شریعت تطبیق نمیدادن. مثلا معتصم که امام احمد ابن حنبل لت کرد، اما معتصم کسی بود که به خاطر یک زن لشکر و سپاه اسلام برد و نصف امپراتوری روم فتح کرد. این حال خوناخ جهاد داشتن، فتوحات داشتن، شریعت الله تطبیق میشد. در بعضی از مسائل که مثلا غلط میکردن یا اجتهادشان غلط میبود یا خودشان مثلا شخصا گناه میکردن ولید است. اما بعد از آمدن هولاکو و بعد از سقوط خلافت اسلامی توسط چنگیزی ها و توسط نواسی چنگیز خان که هولاکو خان است، اینجا یک تغییر بنیادی آمد. تغییر بنیادی چی آمد؟ که حکم به ما انزل الله که در قوای مقننه و اجرایه و قضاییه بود، این ورداشته شد، دور کرده شد. ایواز از این حکم به غیر ما انزل الله شد که او چی هست؟ حکم الیاسق یا الیساق است. در این راستا انال بین ما شما گپ علامه ابن کثیر میشنویم. در تفسیر ابن کثیر نوشته میکنه، ابن کثیر در مورد اسحاق میگه الیساق و هو عبارت عن، گپ امام ابن کثیر در تفسیر ابن کثیر که ما اینجا ذکر کردیم، میگه و هو عبارت عن کتاب مجموع من احکام، میگه ای یساق است، میگه این یک کتابی هست که مجموعی از احکام است که قد اقتبسها عن شرایع شتا. میگه ایره امی چنگیز خان ایره ساخته هست از شریعت ها و از قوانین مختلف. مثلا چنگیز خان خیسته کتاب ساخته، در او کتاب خود از چی گرفته؟ من الیهودیت، بعضی چیزها را از یهودیت گرفته، و نصرانیت، و بعضی چیزها را از چی گرفته؟ از نصرانیت گرفته، و بعضی چیزها را والملت الاسلامیه، بعضی چیزها را از اسلام هم گرفته. تو یک قانون مکس جور کرده، از یهودیت بعضی چیزها را گرفته، از نصرانیت بعضی چیزها را گرفته، از اسلام بعضی چیزها را گرفته، و سه چیز و فیها کثیر من الاحکام اخذها من مجرد نظره و هوا. اینه میگه و بعضی چیزهای دیگر از نظریات و خواسته های خود گرفته. بنابراین چنگیز خان خیست یک قانون ساخت. قانون چنگیز خان گرفته شده از کجا هست؟ از 4 چیز. یک مثلا 25% از یهودیت گرفته، 25% از نصرانیت گرفته، 25% از اسلام گرفته، 25% هم از خواسته ها و خواهشات و نظریات شخصی و داخلی خود گرفته. از هر 4 چیز چی کرده؟ یک قانون مکس ساختن. اینالی اگر 75% ضد شریعت الله است،
75% ضد شریعت الله هست قانون ازی. پس وقتی که 75% ضد شریعت الله هست، یک قانون کفری شد. فصارت فی بنیه شرعا متبعا. اینال علامه ابن کثیر میگه امی قانونه که چنگیز خان جور کرده بود، میگه یک قانون شد که از این مطابقت میکردن فرزنداش. این مثل یک قانون بین فرزنداش شد. بنابراین وقتی که پسرای چنگیز خان و نواساهای چنگیز خان یا که هر جای میرفتن مناطق چور میکردن و میگرفتن و مثلا غارت میکردن و بالای از او حکم خود تطبیق میکردن، همین قانون اساسی مملکت از اینا بود. یقدمونها علی الحکم بکتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. همین قانون چنگیز خان اینا تقدیم میکردن نسبت به شریعت الله. وقتی اینجا میرفتن شریعت نیست، اینمی قانون چنگیز خان ما اینجا تطبیق میکنیم. متوجه هستین؟ اینا علامه ابن کثیر میگه که حکم ازی رو بیان میکنه که همین قانون کار تطبیق شد. همین کسایی که این قانون تطبیق میکنه حکمشان چی است؟ و کسایی که از همین قانون چنگیز خان باز از اینا مطابقت میکنن و محکمای از اینا که به همین حکم فیصله میکنه و حکومتی از اینا که قوای مقننه‌شان اساسش همین قانون چنگیز خان است. حکم ازی چی است؟ میگه و من فعل ذلك منهم، هر کسی از ایشان که همین قانون چنگیز خان آوردن جاگزین قرآن و سنت کردن، عوض قرآن و سنت آوردن قانون چنگیز خان رو تطبیق کردن، فمن فعل ذلك منهم فهو کافر یجب قتاله. میگه این حاکم کافر است و قتال ازو، جنگیدن و امر ازو واجب هست، حتی یرجع الى حکم الله و رسوله صلی الله علیه و سلم، تا که ای برگرده به حکم الله و رسولش صلی الله علیه و سلم. سودایی که از علمای تابعین است میگه و من لم یحکم بما انزلت فترکه عمدا. میگه الله سبحانه و تعالی میگه که اگر کس حکم نکنه به آن چیزی که ما را نازل کردیم، فترکه عمدا قصدا امی حکم شریعت مرتبه، او جار و هو یعلم، یا ظلم کرد در حال حکم، فهو من الکافرین به. این میگه از جمله کافرین به او شریعت الله است، کسی که مخالف شریعت الله حکم کرد. و شیخ ابراهیم آل شیخ میگه که ان من الكفر الاکبر المستبین تنزیل القانون اللعین منزلت ما نزل ما به الروح الامین. میگه از کفر اکبر معلومدار چی هست؟ جاگزین ساختن قانون ملعون ساخت بشر و ساخت کافران. منزلت ما نزل در جای چی؟ ایره آوردن، جاگزین ساختن آنچه که روح امین علی قلبه صلی الله علیه و سلم میگه او را جاگزین میسازن و او شریعتی که او را چی کرده؟ روح الامین جبریل امین به قلب رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل کرده، لیکون من المنذرین بلسان عربی مبین فی الحکم به بین العالمین، که ایره الله متعال با توسط جبریل امین علیه السلام و رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل کرده تا که رسول الله صلی الله علیه و از جمله منذرین باشه، با زبان عربی واضح روان شده، فی الحکم به بین العالمین، تا که رسول الله صلی الله علیه و با اینمی در بین بشریت حکم بکنه. این حال میگه کسی که این کفر اکبر معلومدار، کفر اکبر مستبین چی معنی؟ یعنی میگه کفر اکبر معلومدار است که کسی قانون لعین کفری ده که ضد شریعت الله هست، ایرمیه در مقابل شریعت رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میده. پس شیخ علی ابن خضیر میگه که حکم الپارلمانات، مثلا امی پارلمان هایی که قوانین نمیسازن ضد شریعت الهی، میگه لا تجوز و هی اماکن و شرک و کفر. این در مورد پارلمان ها میگه جایز نیست، به خاطر که پارلمان ها که از جاهای شرک و کفر است و عندنا انها طاغوت. به نزد ما میگه اینمی پارلمان ها که از طاغوت هستن، لانها اماکن للتشریع و سن القوانین، به خاطر که پارلمان ها اماکن جاهای هستن که اینا تشریع یعنی قانون سازی میکنن و سن القوانین و اینا قوانین جور میکنن
و الحکم بغیر ما انزل الله میکنن. اینا جاهایی هستند که قانون سازی میکنن و قانونی میسازن و احکام میسازن بغیر ما انزل الله در این پارلمان ها. فان اصل البرلمانات و الدموکراتیت، میگه اصل پارلمان ها که است، فان اصل البرلمانات و الدموکراتیت، میگه اصل پارلمان ها و دموکراسی چی است؟ یا حکم الشعب للشعب، میگه این حکم مردم برای مردم هست، حکم الله نیست، حکم مردم است برای مردم. و ان الشعب هو الذي يشرع عن طریق نوابه الذين يسمون بالبرلمانیین، میگه این مردم هستند که قانون میسازن از طریق نماینده های خود که اونا را اعضای پارلمان میگه. و هذا ضد افراد الله بالحکم، میگه اینمی کاری که در دموکراسی و در پارلمان هست که نماینده های مردم قانون میسازن به نیابت از مردم، قوانین ضد شریعت الله، میگه این ضد افراد الله، این ضد توحید الله به حکم و تشریع و امر نهی است. میگه این ضد توحید الله هست. توحید تشریع میگه این ضدش است، توحید حکم میگه این ضدش است، توحید امر این ضدش است، توحید نهی که باید تو کلش موحد باشی که امر کننده الله هست، نهی کننده الله هست، تشریع کننده الله هست، حکم کننده الله هست، میگه این در ارچار از این مخالف از این هست. از این خاطر این میگه کفر بسیار خطرناک هست. ابوالفضل عمر ابن مسعود حدوشی میگه ضمنت هذه تشریعات، میگه همین قوانینی که ساخته میشه در پارلمان ها و در بسیاری از مملکت ها، میگه شامل بنودن بندهای میشه که تخالف شریعت الاسلامیه، که مخالف شریعت است، و تلغی احکامها و احکام شریعت ملغا قرار میده. و هذا اخطر ما فيها، میگه بسیار خطرناک است در بین از این قوانین. فالحکم بها فی دیار المسلمین، پس حکم کردن با امی قوانینی که ضد شریعت الله هست، این در دیار مسلمین با این حکم کردن، فی هذه الاشیاء لیس حکما بغیر ما انزل الله فحسب، این میگه کسی که اگر این قانون نمیاره، این تنها حکم بغیر ما انزل الله نیست، ولکنه محادة لله و لرسوله صلی الله علیه وسلم، میگه این دشمنی هست با الله و رسولش. تنها حکم به غیر ما انزل الله نیست، بلکه در پالوی ازی که حکم به غیر ما انزل الله هست، در پالوی ازی دشمنی با الله و رسولش است. و از این انسان مؤمن راضی نمی باشه، و کسی که به این اطاعت میکند دست پیروان طاغوت گفته میشه. و شیخ سید قباشی میگه التشریع حق لله وحده، میگه تشریع نمودن احکام، این قوانین، میگه این فقط حق الله هست. و دخول المجالس التشریعیه شرک اکبر، و داخل شدن در قوای مقننه که ضد شریعت الله قانون میسازن، میگه این شرک اکبر هست. قدر خطرناک است. و محماس جلعود چی میگه؟ میگه ان المقاله الواحده یختلف حکمها به حکم قائلها، میگه همین یک سخن که هست، همین حکمش به اختلاف گوینده ها فرق میکنه. فمن جحد وجوب الصلاة و الزکات و الصیام و الحج، میگه اگر کسی انکار بکنه واجب بودن نماز یا زکات یا روزه یا حج، کسی بگه که نماز چی نیست، فرض نیست، و زکات هم فرض نیست، روزه هم فرض، حج هم نیست، او اباح الزنا، یا کسی مثلا زنا را مباح قرار بده، یا شراب یا سود یا نکاح محارم، فهذه المقاله کفر بواح لا غبار علیها، میگه این سخن کفر بواح است، در هیچ شک نیست، و در این قوانین که است اینمی کل از این گپا هست. یک وقت ما در هندوستان رفتیم، در هندوستان یک کسی بود شراب آورد سر میزمان، گفتیم این کارو چرا میکنه؟ گفتی به خاطر از ما ایره میکنیم که پارلمان ما نظام و دموکراسی هست و ایره مشروعیت داده است، گفته که جایز است، بنابراین کس حق نداره که ما را از شراب گذاشتن بالای میز منع بکنه. یکی تو نمیخوری کار شخصی خود است، اما ما ایره سر میز همونجا میماریم، چرا که حاکمای ما که قانون ساختن، این پس ایره بر ما مباح ساختن، حلال ساختن و جایز ساختن. و عبدالله عزام رحمه الله میگه المشرع المقنن الذي يسوق قانونا يخالف دين الله، میگه او تشریع کننده و قانون سازی که
قانون میسازه که ضد دین الله هست، انما هو یسوق دینا جدیدا، در حقیقت میگه او یک دین نو میسازه. و به هذا یخرج من الاسلام به هذا العمل، با اینمی کار خود که قانون ضد شریعت الله میسازه، امی شخص از دین اسلام خارج میشه. بل یشارک الله فی الوهیته، بلکه ای خود شریک میسازه به امر الله در الوهیتش. عندما یسوق دینا و قانونا و دستورا للناس بغیر ما انزل الله، وقتی که دین میسازه یا قانون میسازه یا قانون اساسی میسازه و دستور میسازه، دستور قانون اساسی رو میگن در زبان ادبی، اینال ای بغیر ما انزل الله، وقتی که میسازه در حقیقت خود با الله در این صفت شریک ساخته هست. و احمد فواد عشوش میگه ان من یقدم شرایع الجاهلیت علی شرایع الاسلام، میگه هر کسی که تقدیم میکنه، پیش میکنه قوانین جاهلیت بر شریعت اسلام، انما هو مشرک، امی شخص مشرک است، فردن کنه او هیئتا، خواه امی یک شخص باشه یا یک هیئت کلان، یک گروه زیاد 200-300 نفر اعضای پارلمان باشه. و شیخ عبدالمنعم مصطفی حلیمه میگه انهم بذلك قد رضوا لانفسهم، میگه امی کسایی که در قوای مقننه هستن، میگه اینا راضی شدن بر نفسهای خود به ان یمارسوا خصائص الربوبیت و الالوهیت، که اینا خصوصیت های ربوبیت و الوهیت بر خود ادعا بکنن. تعیین احکام و قوانین ای از خواص ربوبیت است، و اطاعت کردن از اونا که باید به اونا اطاعت شوند، اینا از الوهیت است. و ان یجعلوا من انفسهم اندادا و اربابا، میگه یا بر خود نفسهای خود انداد، شریکان به الله و ارباب و رب ساختن که قانون علی العبید بر بندهان، یعبدونهم لاهواهم و شرائعهم القاصره من دون الله تعالی، که مردم از اینا عبادت و اطاعت میکنن به چی؟ به خواسته ها و قوانین قاصر از اینا که مخالف شریعت یا بغیر از شریعت الله هست. ما این باز چی میگه؟ میگه و هذا عین الکفر و شرک البواح، میگه اینمی کفر و شرک بواح است. اینمی ساختن قانون و تطبیق کردن قانون ضد شریعت الله، اینمی میگه کفر چی است؟ کفر بواح است. لتضمنه الاعتداء على اخص خصائص الله تعالی، به خاطر که میگه این تجاوز است به خصوصی ترین خصوصیت های الله سبحانه و تعالی، الا و هی خاصیت التشریع و التحلیل و التحریم و التحسین و التقبیح، که این خاصیت که مخصوص الله هست چی است؟ خاصیت تشریع نمودن است، که الله او را تشریع قوانین تشریع میکنه که چی حلال است که حلال میکنه و حرام میکنه، چی خوب است چی زشت است، کل از اینا را الله تعیین میکنه. پس این در اینمی خصوصیت الله خدا چی کرده؟ آمده با امرای الله شریک ساخته. و مجموعه از علما در کتاب رکن فتاوا چی میگن؟ میگه و من هؤلاء من یدعون للناس تشریعات تخالف التشریعات الاسلامیه، بعضی از اینا میگن قوانین میسازن که ضد شریعت الله است، لتكون منهاجا یسیر الناس علیه، تا که یک منهج باشه مردم باز به قوانین از اینا حرکت بکنه. فانهم لم يدعوا تلك التشريعات المخالفه للشريعه الاسلاميه، میگه یا همین قوانین ضد شریعت نگذاشتن الا وهم يعتقدون انها اصلح و انفع للخلق، به خاطر که اینا عقیده دارن که این قانونی که ما میسازیم این اصلح و انفع است برای مخلوقات، بسیار این قوانین خوبش است، این قوانین اسلام با سرش نقد میگیرن، میگن این قوانین بسیار قوانین اصلاح است و قوانین بسیار با پرمنفعت است. از من المعلوم بالضروره العقلیه والجبلة الفطریه، میگه این از با ضرورت عقلی و با فطرت سالم، میگه این معلوم میشه که ان الانسان لا يعدل عن منهاج الى منهاج يخالفه الا هو يعتقد فضل ما عدل الیه و نقص ما عدل عنه. اینال او چی است؟ میگه این میگه هم عقل و هم فطرت انسان ایره میگه که وقتی انسان از یک چیز رو وسو میکنه، ایواز یک چیز دیگر رو میاره، چرا ایره وسو کردی او رو آوردی؟ مثلا در خانه یک تخت قالین داری، یک کسی میگه از فامیلت این تخت قالین وسو میکنه، ایواز یک تخت قالین دیگر رو میاره اوار میکنه، خود به خود کلگی میفهمه که او تخت قالین سابقه به نظر از این بد بود، زشت بود، ایره وسو کرد و این قالین نبیره که آورده اینجا وار کرده، این به نظرش بسیار خوب و زیبا هست. این میگه عقل انسان بر انسان میگه این حالا کسی مثلا شریعت الله را
اوسو میکنه، ایوازش قوانین ساخته انسان میره میگه چرا این کار میکنه که شریعت اوسو کرده، ایوازش این قانون آورد که یا خودش ساخته یا دیگرها ساخته، این را آورد در حکومت تطبیق میکنه، میگه این قانون اطاعت بکنید، میگه این بر ما هم عقل ما میگه و هم فطرت ما میگه که همین شخص عقیده دارن فضل ما عدل علیه، فضیلت امی قوانینی که ایره آورده هست و نقص ما عدل عنه و نقصان او قانونی که از او رو گشتانده هست. این قانون جدید آورد به خاطر چی؟ به خاطر ازی که میگه این قانونی که من آوردیم این قانون بهتر است نسبت به او شریعتی که ایره از بین برده و اوسو کرده هست. به این خاطر کسی که همین عقیده را داشته باشه میگه مسلمان است. صالح ابن عبدالعزیز آل شیخ میگه فلا شک ان افراد الله بالطاعه و افراده بالحکم و تحقیق شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله كل ذلك یقتضی ان لا يحكم الا بشرعه. میگه دی شک نیست که توحید اطاعت، کسی که به توحید اطاعت ایمان داشته باشه و یقین داشته باشه به یگانگی الله و حکم و به ایمان داشته باشه به تحقیق شهادت لا اله الا الله که یکی از ارکان ازی چی است؟ اطاعت و الله هست و ان محمد رسول الله کل ذلك یقتضی، میگه تمام ازی تقاضا میکنه الا یحکم الا بشرعه، که این انسان حکم نکنه در مملکت، قوانین جاری نکنه در قوای قضایه و مقننه و اجرایه، قوانین را نبیاره و این تطبیق نکنه مگر آن چیزی که موافق شریعت الله هست، حکم به شریعته. فلهذا میگه عظمی سبب است که کان الحکم بالقوانین الوضعیه، اگر کسی حکم میکنه مطابق قوانین وضعیه، چی در قوای اجرایی خود احکام به قوانین وضعی میگه یا در قوانین قضایه، اول حکم به سوالیف البادیه، یا حکم میکنه به قوانین وضعی که انسان ها ساختن ضد شریعت الله، این قوانین میاره، یا قوانینی که سوالیف البادیه هست از قوانین پدرها و نیاکان، قوانین بدوی هست. این چی هست؟ میگه اگر ایره که میکنن من الکفر الاکبر بالله، اینا کلشان چی هستن؟ فلهذا به همین سبب میگه حکم کردن به قوانین وضعی یا حکم کردن به قوانین بدوی ای از کفر اکبر بالله هست، که اینا به الله یا قوانین وضعی جدیدی را که مثلا روس و امریکا و فرانسه و اروپا و اینا ساختن یا ایتالیا ساخته، یا این قانون میاره جاگزین میسازه، این هم کفر است. و یا قوانین قدیمی که از پدرها مانده هست ضد شریعت الله او را میاره، چی او قدیمی ضد شریعت الله را بیاره یا این معاصر جدیدی ضد شریعت الله را بیاره، این کلش از کفر اکبر است. کفر اصغر را میبینید جو گفته کفر اکبر بالله.